خیلیامون گرفتار عیب چشم شدیم. یه عیب بزرگی داره این چشما که گوش نداره، زبون نداره، دست نداره، پا نداره. اون چیه؟ دیدن همه کس را و ندیدن خود را. چشم همه رو میبینه اما خودش رو میبینه. ما الان گرفتار درد چشم شدیم. تو رو به امام حسین یه بار خودتون رو به چالش بکشونه. بابا اینقدر میخ این و اون نشین. کجا میره کجا میاد، این ماشین چجوری خریده، خونه رو چجوری شد. بابا ول کن، خدا خیرت بده. فقط کافی یکی به ما بگه نظر درباره حسن آقا چی؟ کجاش بگم؟ از رضا. اوه رضا 30 مترش تو زمینه. از کجا بگم؟ دست رو هر کی بزنین 2 ساعت حاضریم برای سخنرانی کنیم. میگیم حالا ببخشید بی زحمت 5 دقیقه درباره خودت حرف بزن. من میگن چی بگم؟ حالا چه عرض بکن؟ چطور به مردم میرسی بلبل زبونی میکنی؟ به خودت بگو. خودت کی هست؟ خودت چی هست؟ بسم الله. اگه قراره مچ بگیری مچ خودت بگیر. اگر از رفیقا و همسایه‌ها و دوستان من سوال کنن آقا یه نمره بدید به این رضا، میگن نمرهش 20 20 نباشه 18 است. این نمره 2000 نمیارزه. تو خودت به خودت چه نمره؟